آیا جوش شیرین باعث سفیدی دندونا میشه؟ همین اول بگم که جوش شیرین یا همون بیکینگ سودا که در واقع سدیم بایکربنات هستش، استفادهش مورد اختلافه. بعضی از دندونپزشکا میگن که اصلا نباید استفاده بشه به این دلیل که بسیار ساینده هستش و برای دندونا مضره. اما یه سری از چارت‌های سایندگی مواد که آپدیت شدن میگن که اونقدر هم ساینده نیستش و قابل استفاده روی دندون هست و سیفه. اما همچنان ADA یا انجمن دندونپزشکی امریکا که رفرنس خیلی معتبری تو دندونپزشکی هستش میگه که استفاده مستقیم جوش شیرین روی دندونا توصیه نمیشه. توی این ویدیو و در ادامه میگم چرا. با من همراه باشید. سلام و درود، من دکتر زهیرم و اینجا دنتراپیه. من توی این چنل ویدیوهایی در مورد دندونپزشکی درست میکنم که امیدوارم مفید باشه براتون. اول از هر چیزی بگم که اون چیزی که باعث سفیدی دندونا میشه جوش شیرین نیستش، بلکه ترکیبات پروکساید مثل هیدروژن پروکساید و کاربامایت پروکسایدن که توی بلیچینگ استفاده میشن. در واقع اینا یه سری اکسیژن‌های رادیکالن که خیلی انرژی دارن و میرسن به این رنگدانه‌هایی که به دندونا رنگ زشت دادن و اینا رو میترکوننشون. این میشه مکانیسم بلیچینگ که من مفصل‌ترش رو اینجا توضیح دادم. پس چیزی که تا اینجا فهمیدیم اینه که جوش شیرین دندونا رو سفید نمیکنه. پس چرا میگن که توی سفیدی دندونا کاربرد داره؟ کاری که جوش شیرین میکنه اینه که دندونا رو سایش میده. با این سایش باعث میشه اون بدرنگی سطحی که روی دندونا ایجاد شده از بین بره و دندونا سفیدتر به نظر بیان. وقتی که این سایش خیلی کم باشه، چیزی که توی دندونپزشکی بهش میگن ابریژن، مایکرو ابریژن، ماکرو ابریژن و حالا اسمای از این قبیل، چیز اتفاقا علمی هستش و استفاده میشه. یعنی سایش در حد کم مجازه. ولی یه موقعی میبینید که این سایش اصلا علمی نیستش، مقدارش اونقدری که باید نیست و بیشتره. اونجاست که ریسک سایش دندونا، رسیدن به عصب و موارد بدتر پیش میاد. در واقع اون خمیر دندونای سفید کننده هم مکانیسمشون همینه که ماشاءالله خیلی هم طرفدار پیدا کرده، ولی متاسفانه خیلی نظرات مارکتینگ و بازاری توش دخیل تره تا نظرات علمی. یعنی شما یه مدل خیلی جذاب رو میبینید که میاد جلوی دوربین با لبخند جذابش، دندونای سفید یخچالیش دل شما رو میربایه و شما فکر میکنید که من اگه از این خمیر دندون استفاده بکنم دندونام سفید میشه. ولی باید بدونید که این سفید شدن مکانیسمش از طریق سایش هست که همونطوری که گفتم اگر علمی نباشه و بیشتر از حد مجازش باشه بسیار میتونه خطرناک باشه. پس شما برای اینکه دندوناتون رو واقعا سفید بکنید نیازه که از محصولات واقعی بلیچینگ استفاده بکنید. حالا یه سری نوارهای بلیچینگ داریم، تریهای بلیچینگ داریم، یه سری ژل‌های سفید کننده داریم که حتی اینها تو اولویت بعدی نسبت به بلیچینگ مستقیم توسط دندونپزشکتون قرار میگیره. چرا که شما وقتی واسه بلیچینگ به مطب مراجعه میکنید دندونپزشکتون مسلط روی اون کار، از سوزش بافتای دیگه دهانتون مثل لثه‌هاتون پیشگیری میکنه و تو کل اون پروسه شما رو تحت کنترل داره. ولی وقتی که شما همینجوری میرید یه محصول ساینده سفید کننده میخرید و واقعا نمیدونید که این سایندگیش علمی هست یا نه، مشکلات زیادی رو میتونه براتون به وجود بیاره. اگه ویدیو تا اینجا برات مفید بود لایک و سابسکرایب کن، شاید اون دوستت که میخواد دندونش رو سفید کنه ویدیو به دستش برسه. حالا یه مورد عجیبی که من شنیدم اینه که یه سری‌ها میگن که شما جوش شیرین رو با آب لیمو قاطی کن، یه خمیر درست میشه، اینو بمال رو دندونات، دیگه اصلا نیازی نیست به خمیر دندونای تجاری و فلوراید توشه و مغزتو نمیدونم زبال عقل میاره براشو از این جور حرفا. شما میدونید که اگه آب لیمو رو با جوش شیرین قاطی بکنید و رو دندوناتون بمالید احتمالاً باید منتظر یه فاجعه باشید، چون آب لیمو خیلی اسیدیه و به مینا میتونه بسیار ضربه بزنه. پس یه خواهشی که ازتون دارم اینه که اگه این کسایی که طب سنتی یا نمیدونم داروهای گیاهی رو توصیه میکنن دنبال میکنیدشون، اوکیه، یه سری از چیزهایی که میگن واقعا ممکنه که پشتوانه علمی هم پشتش باشه. یعنی در واقع ما صنعت داروسازی که الان داریم ریشش از همین داروهای گیاهی گرفته شده بالاخره. یعنی ما هر چیزی که داریم طبیعت اون رو اول به ما داده.
ولی لطفاً راجع به هر چیزی که میشنوید تحقیق کنید. همینطوری یه نفر اومد گفت از امروز دیگه خمیر دندون نزن، بیا اینو با اون قاطی کن میشه 2000 تومان، اینو بزن خوب میشه. این کار رو لطفاً نکنید. یکم تأمل کنید، صبر کنید، مطالعه کنید و بعد اون کار رو انجام بدید که خدای نکرده سلامتیتون تحت تاثیر قرار نگیره. حالا اگه در نهایت خیلی اصرار دارید به اینکه جوش شیرین استفاده بکنید یا از سایر مواد ساینده برای زیبایی یا سفیدی دندونتون استفاده بکنید، حداقل از خمیر دندونایی استفاده بکنید که مجوز دارن. خمیر دندونایی که مواد ساینده توشه و حالا از وزارت بهداشت یا سایر مراجع بهداشتی مجوز دارن، مورد نظارت قرار گرفتن و حداقل یه پشتوانه‌ای دارن، نه اینکه رندوم برید توی عطاری و نمیدونم اینو اونو بگیرید قاطی کنید و فکر کنید که کارتون اینطوری پیش میره. پس یه جمع‌بندی بکنیم. اگر که دوست دارید دندوناتون رو سفید بکنید، پیشنهاد من بلیچینگه و بلیچینگ توی مطب زیر نظر دندون پزشکتونه. تو لول بعدی اگه وقت مطب رفتن ندارید یا هر چیز دیگه ای، میتونید از بلیچینگ هایی که توی خونه و توی مطب به صورت ترکیبی انجام میشه استفاده بکنید، مثل ژل و نوار و تری های سفید کننده و چیزهای از این دست. اگه به هیچ کدوم از اینا اعتقادی ندارید و اصرار دارید که درمانهای خونگی یا حالا نمیدونم طبیعی انجام بدید، حداقل از خمیر دندونهای سفید کننده استفاده بکنید که مجوز دارن و به نظر من با دندون پزشکتون یه مشورتی هم بکنید، چون دندونا به طور طبیعی و رایگان به شما داده شدن، لذت غذا خوردن رو به شما میدن، حیفه که حواسمون بهشون نباشه. در آخر هم نیازی که به 2 نکته مهم دیگه اشاره بکنم. اولا اینکه شما اگه یه روتین بهداشتی ساده داشته باشید، روزی 2 بار به مدت 2 دقیقه هر بار مسواک بزنید، اصلا نیازی به این کارا نیستش. در نهایتش اینه که یه بلیچینگ انجام میدید، یه جرمگیری انجام میدید و دندوناتون اون رنگ سفید نرمالش رو داره. باور کنید نیاز نیست دندونا رو سفید یخچالی بکنید. اگر نیاز بود طبیعت خودش این کار رو میکرد. و نکته دوم که خیلی مهمه اینه که از تکنیک درست مسواک زدن استفاده بکنید، چون حتی اگه اشتباه مسواک بزنید یا با مسواک‌های هارد این کار رو انجام بدید، باز هم میتونه باعث سایش دندوناتون بشه. اینکه چجوری باید درست مسواک زد رو توی این ویدیو گفتم. تا ویدیوهای بعدی، خداحافظ.